وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون واذكر ربك في بسم الله الرحمن الرحیم. آیه مبارکه سوره آل عمران. بگیانن یشور سخیست ترجمه کو. خب دی آیه کو مرتبط یود بنده سی آیات مضامین اشاره بنده سی آیات کو پیغمبر اکرم فقوی ده جنگ احد نا دنیا بس بی تمون اسکورلا و خب احد یانو اسلام گاه مسلمین کچک شور بی مسئلون سا تو رحمه سواتی یا خودنا سهارا ساقی مگر نهودوان ساقی اسکورلا دوسون دی بحث پایان دونا مرتبط اصل مولد الهم الطائفتان یعنی الهم یاره ای تو باز ذکر باز وذکر الهم مثلا یاره ذکر باز چی اذ زمانه که هم الطائفتانی طائفه قبیله نیسیز کوینز قصد بس هم اراده بس هم قصد بس چی بس منکم کنتیانا یعنی تیش دیگه یعنی مسلمین یعنی طائفه نیسیز چی بس تب بس همه یعنی استب بس چی استب بس ان تفشلا دی طائفه نیست که فشل چا یعنی چی ایکا مشرکین مقابل له بنا کلا دی طائفه نیست قبیله نیست این چو قرآن مسلمان فوجی شاید ده لیکن کفار تو منا فشل سون سے کلا جیک سے جوبن سون جوبن چا فشل چته یعنی کلا ضعف شاید بی استب بس کون نیست کس خدا's قسم مولد والله ولیهما خدا دی طائفه اسکا روز بچین من روز بکن ناصر این ولیهما یعنی دیزو کنتان فشل ماسون شی همت گدوک شی مشرکین مقابل جیکسمون جیکسبوتی حالتی که مدوک شی فشل چه استاب ما باشی ثابت قدم دوک شی چیا والله ولیهما خدا دی طائفه نیست که فریض ناصر این دیگه این لیان اوزری جوکس پرواز ده مرگوسا یعنی همت بزنداری پرواز ده کوئی اراده پو پکر و علی الله فلیتوکل المؤمنون و خدای ذات پی که باید و توکل نتی امورون خدای لغا بور خدا نتی وکیل جو سجق پرگوشین سوز مؤمنونیز مؤمنیز دیو بچینگاه مشکلات انکوری امورون خدای لغا برچزین توکل بچزین خداوند عالمیز رسول اعظم فقب لباس بی نصرت ذکر بید اعجاز و نصرت اسمانی ولقد نصركم الله ببدر بتحقیق خدای ذات کز روز بس بین کنتن مسلمین لا جنگ بدریان اون جنگ بدریان ظاهرا بدر کبرایان اسلام عدد اعتباری کشمق من کم دنی 313 مشهور رسیده 313 کفار مقابل کم سون دنی کما کیمو یونس بی شانا خداوند متعال فیقوز دی قلیل مؤمنین لا نصرت بس ولقد نصرکم الله خدا از نصرت بس کنتنا ببدر جنگ بدر یعنی و انتم اذلتون و حال این کنتن اودن اذل یعنی چی قلت قلیل یدن نینسه یدن کنتن نینسه یدن اونی مقابل زاشک شپونسمت زدیک پارک شده ده حساس موقعیت بکا خدا از نصرت بس کنتن پس بانا کنت خدای دی نعمت بی شکر ادا بارگوز فتقوا الله پس خدا لا پرهزگار و تقوای کدو برگوز خدا از کنتان نصرت بندو لعلکم تشکرون تا شاید کنتان دی نعمات نکا شکر گزار نفرا کنتان دو برگوز لعلکم تشکرون تا انکی کنتان شاکرین شاید شکر دی نعمت کو نکا ادا بکن
شاد اذ تقول للمؤمنین الن یکفیکم وقت که یرز ایتو بزده وقت زمانه کی تقول یرز کسل ملسد پا یعنی پیغمبر لخطاب ده تقولو ہے یرز کسل ملسد پا للمؤمنین مؤمن کن لا ده جان پیانو گنا فوج مؤمن کن لا احمق کن لا اصحاب کن لا مؤمنین لا چیز یره الن یکفیکم ان یمدکم ربکم آیا کنتان دیو سچا مینا دیو کافی مینا چی کنتی فریز مدد نروز بس ربکم کنتان سکن اشی پوز چی کا بثلاثت آلاف من الملائکت منزلین ستم فرشته خداوند عالمیز کنتان روز مدد مینا دیسه کا نازل بس دیو کنتان سچا مینا دیو زیره یرز یره اصحاب الله تشویق بودن مثلا مؤمنین بلا خداست کسان مولد بلا دیا طرف این واقعا خدای نصرت بودی که اخلی بین چیک جو کافی این تصبروا و تتقوا اگر کن صبر بو کن دیدیا یاد خان اشماق بیکا مقاومت بس صبر بو دی میدانی جنگ پیانو و دونه ینگ پنفیرود ما بعد جنگ مثلا اردر در بدر ما بعد تغوان پرهزگار کا مقاومت بس خدا نه رسول الله روز کنت سهارا بس دیگه دوگنا ہے یعنی خدا نے رسول حکم بو مچک پده جام بیان مقاومت کا تو بس تقوا بنا خدا لا و یاتوکم من فورهم و دی مسبل یمنک مشرکین کنتی غضب غیظ دته سیان جوش یون سیان دوباره لوگ سکینتی کا حمله کا تو کیوں نہ خدا ز وعدہ تن مسلمان لا من فورهم هذا يعني دیا وقت بگیان دوباره لوگ سے دیا وقت هذا دیا وقت بگیان دوباره کن غیظنا خنا سپرونا کن جوش یون سیان دوباره کا تو حمله کیوں نہ دیا وقت بگا یان مومنین که یون نہ خدا کسان یمدد کن ربکم خدا یان دوباره کینتا مدد بچین کینتا مومنین نصرت بد دتنسنا 3000 که بس داره ب 5000 من الملائکه مسومین اصلا 5000 ملک خداوند عالمیز کنتا روحی تقویت منا بشارت کله نصرت منا خداز ملائکه نازل بچین ده ملائکون مسومین ده سیما یعنی سیما نتزز ده واسما یا سیمی سلاسی اسمی بحث کن الواسمو دغنی هادن زره یعنی علامت کوریود ده ملائکونیز نون گامی کشته نشانه کوریود نشانه نصرت نشانه گل توبایت بیم کنتا نشانه چیود روایات یعنی اشاره بد دو این ده ملائکون گاماز گوی کا کارپوت چینگسه رون دیر کلتان سے یونس ده میدان پیانو پیغمبر نه پیغمبر یارون لا نصرت لا مسوم علامتی ده ماده یعنی علائم یکنی ملائک علائم یعنی گوی کا امامه سفید جسته وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به خدا از دون قرار متنز یعنی دی نزول ملائکه بچن دون گاما فقط کنتا الا بشارت من نمید پا یعنی کنتا ارکسکت تنما کنتی سین کن لتقوای کا شجاعت چچک با بشارت تنما لکن کنتی فریض و دون ولتطمئن قلوبكم به خدا دی نصرت بزری کہا کنتا چون چیز سین کلا نجک سے مینا نقل حاصل چچک با دی فریض دین نازل بس اما حقیقتی کا نصرت بو سوز بسین ومن نصر الا من عند الله حقیقت کر گلنا نصرت کو فقط خدای طرف نیونسین نصرت یونسین من الا خدای طرف نمید با العزیز خدا قاهر و قادر مطلقین الحکیم خداوند عالمی فقط گاه چی نصرت چی بنا حکمت مطابق بچ از این پس دیانو حکمت بودیو این مشرکین لا کوئی رعب کو شخص شکست سے هزیمت تمایت کو مؤمنون لنصرت بعد خدا نصرت بس یان الچیک دی ملائکه سر نازل سون سے نصرت بس دی زفریاب چچ مؤمنین الله دی جان کنیان دوچین دی الچیک لیقطع طرفا من الذين كفروا او يكبدهم تا اینکی مسلمان غلبه چانه
کفاری طرف چی قطع باید طرف ده انسانی دی جانجون سن لا اطراف زره ده رانسوسی جسم بنی نسبت الله کامون لقمون دیون گما طرف تعبیر بچه سوام اسون جون الله دیگه جيش کفار ده کفار جيش یعنی حصه ټکورا بسنس ده جنگ بیان مثلا فرض بس تاریخ نویوت کی ظاهرا در جنگ بدر یا در حنین کی تقریبا 70 صنادید العرب زشتن صنادید یعنی حسب پهلوان 70 نفر واصل جهنم از مشرکینونی یعنی صنادید حسب پهلوان 70 نفر اسارت انکموز که اومایان چی دوزنی؟ لشکر جیان درد بی من کنی ممتازترین پهلوان دیوتی چوت بنا کنی روحیه ختم شد برگزده یعنی چی چکپا؟ اویا چانه لیقطع قطع بیمیننا طرفا من الذين كفروا مشركين اطراف ادوس غفت بواصل جهنم بچه فت به اسارت انکم دیو بس دیو خداز بس یعنی حکمت دیود او یکبیتهم فینقلبوا خائبین یا نکن خذلان و ذلت چجکو یعنی حکمت دیود خداز کن خذلان و ذلت بس تنگا دی مشرکین دو بات هر بان چی بیت کن فینقلبوا کن یعنی لغس پیانت معرکان بین سے پیانه چک کنتی ناکامل تاسه اما شاید پیزوستن حالت بگات خوشی بسه خائبین خائب چی ازرسین نتنگا چی شکسال حسک سال شانم ما تو با لقستان لقچا چانه دول خائب کن ایک نامان کن تنگ جوشن غلبه شوک سمسیونس بین دیگه چان ما تو با نقصان یعنی مکوره نا لقستان کن شل بین چی لقصه چا سون مشرکین دی زلت بکنی که خداز فوكس ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليه ليس لك من الأمر یعنی فرض مسئولیت یا حق مت کی دی امور کیا یعنی دی جنگ بیانو شورکان نه چی بکنو نیو دی تدابیر کدو خدا نرسید یعنی او یتوب علیهم او یعذبهم اینکه یا خداز کوئی که دوباره رحمت کو نازل بس کوئی توبه قبول بو یا نکنی دی جنگ کنیا بس بی پنپیرود نده مشکلات بکا خداز کوئی که عذاب بو یا اسیرونز اگر که تو اسلام قبول بس نه دول قبول بو یا عذاب بو دی اختیار بو خدای لغاید فانهم ظالمون چون گیرون ظالم گروه کنیشی مثلا ولله ما في السماوات وما في الارض خدای ملکیت نه اختیار نه سلطان الهی یک تمام نم نسان بی موجودات مخلوقات یغفر لمن یشاء خدا بخشش بچازی کری اراده تعلق سون کنون له و يعذب من یشاء خدا عذاب بچین کری اراده تعلق سون سدوادیو قابل احسان مدکن قابل هدایت مدکن الله عذاب بچین والله غفور رحیم آخر توی قسم بود خداوند عالم شکور لیکن زمت بخشیز مغفرت بکنیم لیکن زمت رحم بکنیم لوز یا موضوع چیک دی موضوع کو بحث ربا جامعات سام چیک ربا یومن دین جامعانو نتا درسیک قسل مولد مؤمنون لا یا ایها الذین آمنوا لے مؤمنون کنتان ایمان کیوں سے اسلام قبول بس من التقلا لا تاکل الربا توز من مزاشی سود من مزاشی مؤمن چه مشکل چه پنیکس کیا یوما لاک چتاما لاک نستونغا بس الزوق یوما دو توز ما باشی قراز یا زن پیک براشی مثلا پیک تانگ ما کوانتال چیک زوق کوانتال چیک نسرغا بس ادو زوق اضافه کمی کوششیم سود کمی سود ز کوششیم مدوکشی دو مزاشی دوم او آفن مضاعفه دو چندان برابر بسه کچیگیز قرستان زنده که سود شرط بستانید ای بیچاره قرض کرکن بود دیانا سود پیانو یا لیلوست کوی دی مال کنه رنده و سود زق برگوست از آف مضاعفه بسه دیون مزاشی واتقوا الله خدا لجیکشی خدا حاضر ناظر خدا لجیکشی
دی ربا زایت محرم حرمت ربا په یک حق الهی گین دیو کینتس ترک بسه دی ربا ز چو ترک بس واتقوا الله خدا لجik لعلكم تفلحون تاین کی کینتان ده مقام فلاح دا کملوک سی جگه کلتو بهش مثلا واتقوا النار التي اعدت للكافرين رواز کن الله لعل اشاره کی خوان کفار لچه د نوع عذاب پوچھچن چک دے شان دیانو اشاره بد واتقوا الله خدای دی جهنمی واتقوا النار التي کنتز دی جهنمی مولا زور جیک سدو حرام سخت ترک بوز رباز جا سخت ترک بوز ده مو دو تقسمک اینها او التي اعدت دی مو چتق بس جوزت خدای ذات بوز کفارونی کا عقاب بے فرض للکافرین دن کنتان چه کوشش مبوز دن کنتان چه سبب فراهم مبوز و اطیع الله تمین بوز خدای تمین بوز و دونا والرسول خدای پیغمبر تمین یانو دو لعلکم ترحمون تاکن تیکا رحم چو خدای طرفنا رحمت کن تیکا شامل چو اللهم صل على محمد وآل محمد